از زمان شروع این کانال تقریبا با هر کسی که صحبت میکردم، حتی دوستان عزیزی که می اومدن و از من درخواست کلاس‌های خصوصی داشتن، این طرز فکر رو داشتن که امنیت عموما یک کار مردونه است و به درد زنها نمیخوره. امروز میخوایم در مورد این مطلب صحبت بکنیم و با یک سند محکم ثابت بکنیم که این طرز فکر اشتباهه. دوستان عزیز سلام، خیلی خوش اومدیم به کانال گارد ویژه. با قسمتی در خدمتتون هستم. امروز میخوایم 10 تا از بزرگترین هکرهای خانومی که در حوزه امنیت فعالیت میکردن و با هم دیگه یک مروری داشته باشیم و دو تا نکته خیلی مهمه که من اولیشو الان میگم، دومیشو آخر برنامه بهتون میگم. اولیش اینه که وقتی داشتم مطالب آماده میکردم دیدم اصلا نمیتونم بین این 10 نفر بگم کی بهترینه. یک نکته جالبی که برای من وجود داشت اینه که تمامی این 10 نفر هر کدوم در یک شاخه برای خودشون بهترین بودن و ما نمیتونیم بگیم 1 تا 10 ضعیف به قوی یا اینکه از قوی داریم به ضعیف میاد. برعکس تمامی برنامه‌ها که از 10 به 1 میان، یه مقدار برای خودش قوی تر هست، ما همچین چیزی رو نداریم. این 10 نفر در حوزه امنیت در کار تخصصی خودشون یکی از شاخص‌ترین افرادی هستن که فعالیت میکردن و نکته دوم که بهتون گفتم آخر برنامه بهتون اشاره میکنم، اما در طول روند برنامه مطمئنم که خودتون متوجه نکته دوم خواهید شد. بدون معطلی میریم سراغ شروع برنامه. خب نفر اولی که میخوایم از این لیست باهاتون صحبت بکنیم شخصی نیست جز سوزان هدلی یا سوزان تاندر، کسی که یکی از هکرهای برجسته بوده در سال 1970 کالیفرنیا جنوبی. کارش چی بوده؟ کارش این بوده که اون موقع تلفن‌های ثابت و سیمی رو میگرفته، یه مقدار دستکاری میکرده و میتونسته ازشون به صورت نامحدود استفاده بکنه. وقتی ما در مورد هک تلفن و اون قدیما صحبت میکنیم، یک اسم هستش که همیشه برای ما بولده. کسانی که در حوزه امنیت هستن و افرادی که این کانال رو پیگیری کردن میدونن من در مورد چه شخصی صحبت میکنم. تاندر یکی از دوستان صمیمی کوین میتنیک بود. این دو نفر با هم دیگه تلفن‌ها رو هدف قرار میدادن و باعث شده بودن که سیستم به صورت کلی دچار آسیب و صدمه شدیدی بشه و بتونن ازش به راحتی استفاده بکنن. اما تاندر فقط در بخش فنی قوی نبود، اون تونسته بود مهندسی اجتماعی رو با یکی از تکنیک‌های روانشناسی قاطی بکنه، میکس بکنه و موقعی که میخواد حمله بکنه کاری انجام بده که قربانی خودش مجبور بشه کلی دیتا رو بدون که خودش متوجه بشه به تاندر دو دسته تقدیم بکنه. اما در اواخر دهه 1980 بود که روند کلی خودش رو تغییر میده و مثل کوین میتنیک شروع میکنه به آموزش دادن و جلوگیری کردن از هک شدن و اینطوری میشه که کلا اون روش قدیمی خودش رو کنار میذاره و راه درست رو ادامه میده. نفر دوم کریستینا یک اسم بسیار سخت داره که الان شما این پایین دارید میبینید، اگه تونستین خودتون بخونید چون سخته. یکی از دانشجوهای روسی بوده در نیویورک در سال 2010 و نمیدونم رو چه حساب شروع کرده بود یک سری از بانک‌های انگلیسی آمریکایی رو هک کردن. خب وقتی که دارن آموزشت میدن، هزینت رو میدن و کلی امکانات بدونن، برای چی بهشون ضربه میزنی؟ شاید این سوالو با خودتون پرسیدین، اما اگر بدونین که سیستم هکش چجوری بوده شاید جواب خودتون هم بگیرید. کریستینا تونسته بود در کنار 9 تا از همدستاش 3 میلیون دلار رو به وسیله اسب تروای زئوس هک بکنه. آره، موقعی که تروژان شما میخواین رانچ بکنین یعنی که یک ویروس رو توی کامپیوتر قربانی شروع میکنی لانچ کردن که اون به شما دسترسی میده و دقیقاً کریستینا هم داشته همچین کاریو میکرده به عقیده من که از طرف کشور روس در آمریکا داشته زندگی میکرده، از منابع استفاده میکرده و یک جوری داشته به همون سیستم هم ضربه میزده، دقیقاً کاری که اسب تروای زئوس میکنه. اما وقتی که فدرال میفته دنبالش و یک سری اتفاقات براش میفته، به ناگهان ایشون هم تغییر رویه میده و در سال 2016 اسمارت فلش رو راه میندازه. اسمارت فلش یک درایو فلش یو اس بی مبتنی بر ابر که میتونست تو ذخیره‌سازی دیتایی بسیار زیادتر از حد اون فلش به شما کمک بکنه. علاوه بر این یه فیلمی هم در روسیه به اسم باتنت بر اساس زندگی کریستینا ساخته شد. در سال 2019 کپیتال وان
یه سری از حملاتی رو دچار میشه و دیتای شدیدی رو از دست میده، حدوداً 100 میلیون کاربر. و فقط دیتای کاربرا نبوده که از شرکت و اطلاعاتشون درز پیدا میکنه، اطلاعات حساسی هم بوده که این شرکت در اختیار داشته و توسط این هکر پخش میشه. تمامی اطلاعات بانکی، تراکنش‌ها، مبالغ، هر چیز دیگه که شما فکر کنید از یک یوزر میتونید به دست بیارین و این هکر تونسته بود به دست بیاره. مشکل در پیکر بندی فایروالا بود، ولی موقعی که پلیس‌های فدرال شروع کردن این پیکر بندی رو دوباره نگاه کردن، دیدن که یک رد خیلی واضحی از هکر اونجا نمایانه و انگار این هکر عمدن این رد پا رو از خودش به جا گذاشته و درست حد زده بودن. پیچ تامسون، نفر سوم لیست هکری ما، یه خانم بسیار مهربون که میومد به شرکت‌هایی که باگ امنیتی داشتن حمله میکرد و رد پای خودش هم عمدن به جا میذاشت که بهشون بگه که من این کارو کردم و کمکتون میکنم که امنیت خودتون رو دوباره به دست بیارین. ارتباط نزدیکی با پلیس فدرال داشته باشه و عموما به عنوان یک هکر کلاه سفید که اندکی در کلاه سیاها دست داره شناخته بشه. یه نکته جالب هم بهتون بگم که پیج تامسون در یکی از دادگاه‌های آمریکا مجرم شناختن، ولی اونجایی که داشت با پلیس فدرال همکاری میکرد، جرمش این بود که باید با پلیس فدرال همکاری بکنه. یک دادگاه بسیار مسخره با یک نتیجه مسخره‌تر، کاری که داشت انجام میداد و این دفعه باید از طریق دادگاه بهش دوباره میگفتن چه کاریه داره خودش انجام میده دیگه، حتما بر شما خودتون بزنید. نفر چهارم لیست ما یک کسیه که تونسته با انجام انواع اقسام هک ها سیستم دیجیتال و اون امضای دیجیتال ما رو الان به این شکل حال حاضر در بیاره. یعنی تمامی امنیتی که الان ما در وبسایت ها و امضای دیجیتال داریم فقط و فقط توسط دوروتی دنینگ، اگه درست گفته باشم دوروتی دنینگ، اسمش سخته، ایجاد شده و ما باید متشکر همچین فردی باشیم که در امنیت اطلاعات فعالیت میکرده و به عنوان یک هکر مهربون شناخته میشه. در رمزنگاری تخصص بسیار بالایی داشت، برای همین فوکوس خودش رو گذاشته روی ارتباط‌های دیجیتال و تمامی ارتباطاتی که الان ما داریم روی زوم، اسکایپ، روی تمامی پلتفرم‌ها استفاده میکنیم بر اساس ساختاریه که ایشون برای امنیت فراهم کردن. ما هفته پیش با محمد رضا داشتیم صحبت میکردیم که بین امنیت و دولت مدار همیشه یه فاصله ای هست. دوروتی دقیقاً بین این شکاف وای میستاد و ارتباط بین حوزه امنیت و دولت‌ها رو سعی میکرد پوشش بده. اونها رو تربیت میکرد، براشون مقاله مینوشت و از اینکه دولت‌ها بخوان خیلی فاصله داشته باشن با امنیت بیزار بود. فشارهای اون بود که الان دولت‌ها یک نگاه نسبتاً بهتری به امنیت و حوزه اطلاعات دارن. میریم سراغ هکر بعدی که یکی از عجیب‌ترین مورداست. کیمبرلی وانواک، یک هکر اهل بلژیکه، به اسمش نمیاد ولی اهل بلژیکه، در سال 2000 بیشتر شروع کرد شناخته شدن و کارش چی بود؟ این بود که هک میکرد و توی اون هکاش پیامی رو برای قربانی میفرستاد که از حمایت زنها در فضای مجازی و امنیت سایبری دفاع میکرد. یعنی یک هکر فمینیست در حوزه امنیت بود. هک میکرد که بیشتر از زنها بگه که باید بیشتر فعالیت داشته باشن در حوزه امنیت و اطلاعات و یه جوری میشه گفت هکری. مورد خیلی جالبیه چون که وقتی شما هکی رو انجام میدی اکثرا برای خودتون دیتا دزدیدن و یک سری کارهای خلاف برای دولت هاست، ولی اینکه شما بخواید کسی رو هک بکنین که بخواید به اون قربانی بگین که هکرهای زن هم در فضای سایبری فعال هستن، یکی از انگیزه‌های عجیبیه که این هکر ما خانم کیمبرلی داشت. یکی از مهمترین ویروسایی هم که درست کرده بود گیگابایت بود. یعنی چی؟ یعنی که وقتی که نصب می‌کردیش ویندوز شما شروع می‌کرد سوختن، تمامی دستگاهات میریخت به هم، دیتاهات پاک میشد، ولی همه اینا زیر نظر یک پنجره بود که میومد میگفتش که آره هکرهای زن هم در فضای سایبری فعال هستن، شما باید به اونا احترام بذارین. چیزی میتونم بهشون احترام بذارم؟ من احترام میذارم خانم کیمبرلی، چرا میسوزونیم ویندوزمون رو. این چیز جالب بهتون بگم، وقتی که در سال 2004 مقامات بلژیکی دستگیرش کردن به علت اختلالات روانی بهش یه مقدار حکم کمتری دادن. نمیدونم چرا ولی کارش جالب بود به نظر من. اولین زنی که در کنفرانس بدنام هکر دفکان شرکت کرد، اسمش هم پایین هست خودتون میدونید، ریون ادلر، یکی از بهترین هکرهایی که
بیشتر از این که بخواد هک بکنه، آسیب برسونه، از هکاش برای آموزش استفاده میکرده. کارش اینطوری بوده که میومده به تمامی سیستم هایی که میتونه نفوذ میکرده و بعد از اون دیتا میفرستاده که من از این طریق به کامپیوتر شما نفوذ کردم و این راهی که شما میتونید کامپیوترتون رو امن نگه دارید. یه هکر بسیار مهربون، باز هکر کلاه سیاهی که داره کار سفید انجام میده و خیلی برای من جالب توجهه که تو بیای تمامی سازمان‌هایی که میتونی ازشون سوء استفاده بکنی رو هک بکنی، ولی براشون دیتا رو بفرستی بدون اینکه هیچ چشم داشتی داشته باشی و به صورت مخفیانه بخوای این کار انجام بدی. و جالبه دیگه وقتی شما میخواین همش با دیگران در تعامل باشین، بهشون کمک بکنی، پس هیچ وقت مخفی هم نمیمونید. این فرد الان یکی از بهترین افرادی هستش که در حوزه آموزش امنیت سایبری داره فعالیت میکنه. دمش هم گرم. یونیکورن فعالیت ایشون تو چی بوده؟ توی مالورها. کارش چی بوده؟ یه کار بسیار قشنگ و واقعا هوشمندانه. اونم از چه نظر؟ اینکه همه بدافزارها رو میومد بررسی میکرد و به صورت مهندسی معکوس میومد میگفتش که این بدافزار داره چیکار میکنه که باعث شده که شما هک بشین. به قربانی دیتاها رو میداده. یعنی میگشته تمامی اون قربانیایی که توسط مالور خاصی آسیب دیدن باهاشون کمک میکرده، همکاری میکرده، مالور رو شناسایی میکرده و راه نفوذ به اون مالور رو پیدا میکرده. خیلی راحت میتونسته دیتاها رو برگردونه و به تمامی قربانی‌ها به این شیوه کمک بکنه. در یکی از مقاله هم گفته که طرز استفاده این مالور فقط به خاطر اینه که بهتون بگم نگرش ما خانم ها نسبت به آقایون میتونه چقدر تفاوت داشته باشه. کاری که شما شروع میکنید و ما از پایان به سمت اول برمیگردیم و همون رو تمومش میکنیم. کراکر یانگ یکی از هکرهای چینی که در سال 2000 کارش این بوده که بیاد تمامی نرم افزارها رو کرک بکنه. به تمامی شرکت هایی که برنامه رو تولید میکردن و قفل روش میذاشتن نفوذ میکرد و قفل تمامی اونها رو میشکست، کرکشون میکرد و در اختیار عموم قرار میداد. کسی شده بود که دیگه هیچ شرکتی، هیچ ارگان دولتی که قفل روی برنامه میذاره در امان نبود و عملا مردم یه جورای منتظر بودن که برنامه ارائه بشه، عرضه بشه و کراکر یانگ بیاد براشون کرک بکنه و رمز شکستشون رو در اختیارشون قرار بده. تفکری که کراکر یانگ داشت اینه که میگه نباید هیچ کدوم از دانش‌ها به صورت بسته فقط در اختیار قشر خاصی از افراد جامعه باشه، بعد به صورت آنلاین برای همه پخش بشه و همه افراد جامعه بتونن از اون دیتا استفاده بکنن و این برمیگرده به خود مردم که بخوان از اون دیتا استفاده کنن یا نه. مبلغ یا قفل نباید جلوگیری بکنه از اینکه اطلاعاتی به مردم برسه یا نه. عجب تفکر جالبی. دمش گرم. در سال 1990 وقتی که جامعه‌ها درگیر مرد سالاری بودن و بیشتر کارها رو مردها انجام میدادن، شخصی به اسم جود میلون اومد توی فضای سایبری و امنیت گفتش که نه، همچین چیزی نیست و انحصار نباید پیش مردا باشه. اون شروع کرد به فعالیت کردن در حوزه امنیت سایبری و هکری و در تمامی فعالیت‌هاش سعی داشت که پرچم خانم‌ها رو ببره یه ذره بالاتر. توی تمامی هک‌هاش از توانایی و استعدادهای خانم‌ها می‌نوشت و یه جورایی شده بود که وقتی اگر کسی هک میشه توسط این خانم، بیشتر با فعالیت زنان در اون مقطع آشنا میشد و یه جورایی میشه گفتش که داشت اطلاعات عمومی رو پخش میکرد، ولی به زور. چون جامعه بسته بود و دوست داشتن که بیشتر مردها بالا باشن، جود سعی داشت که این جو رو بشکونه و امید بده به تمامی زنهایی که در اون زمان فعالیت میکردن ولی زیر نظرهای مردها قایم شده بودن و هیچ وقت استعدادشون متاسفانه دیده نمیشد. یکی دیگه از کارهای قشنگی که هکر انجام میده برای اینکه بخواد یه قشری رو به مردم بشناسونه، نه فقط برای سود خودش بلکه برای جامعهش داره این کار رو انجام میده. مادرخوانده هکر. ما در مورد پدرخوانده شنیده بودیم ولی در مورد مادرخوانده هکر نشنیده بودیم. میخوام در مورد آدنا کوک باهاتون صحبت بکنم، شخصی که خیلی اتفاقی وارد حوزه امنیت و فضای سایبری شد. ما تقریبا میشه گفت 6 7 تا برنامه قبل یاد اوایل عید بود که در مورد اثر پروانه‌ای با هم صحبت کردیم. اثر پروانه‌ای در این پرونده بسیار بسیار زیاد دیده میشه. در دانشگاه موقعی که آدنا با دوستش داشت صحبت می‌کرد متوجه میشه که دوست پسر دوستش تمامی عکسای اون رو توی فضای سایبری و سوشیال مدیا پخش کرده. به آدنا برمیخوره، میگه که خب این اتفاق نباید بیفته. الان برای دوست من افتاد، ممکنه برای صدها نفر دیگه هم افتاده باشه. همین میشه انگیزه. شروع میکنه امنیت سایبری و هکری رو یاد گرفتن و
رد تمامی عکسایی که از دوستش بود رو میزنه و شروع میکنه اونا رو از فضای سوشیال مدیا پاک کردن. یه انگیزه میشه براش که بیاد تمامی این کارا رو برای افراد دیگه هم انجام بده. تقریبا میشه گفت یک منبع شده بود، یک مرجع شده بود برای تمامی کسانی که کاری رو انجام میدن و عکسشون توی فضای سوشیال مدیا پخش شده. سری میمدن پیش این شخص و اینم بدون هیچ چشم‌داشتی بهشون کمک میکرد که عکساشون که به ناحق در اون فضاها پخش شده پاک بشه. کم کم از اشخاص به سمت شرکت‌ها رفت. خیلی از شرکت‌ها دیتاهایی که به صورت خیلی غیر قانونی در فضاهای مختلف و دارک وب پیچیده شده بود و میومدن به آدنا میگفتن که این دیتاها نباید در فضای عمومی قرار بگیره، شاید شخصی بیاد استفاده بکنه که به ضررش تمام بشه. و آدنا بعد از اینکه تحقیق میکرد و میدید که نه، واقعا همچین چیزی صحت داره، اطلاعاتی که به درد جامعه نمیخوره نباید براشون پخش بشه، شروع میکرد اون دیتاها رو از اون فضای دارک وب پاک کردن. به طور کلی آدنا یکی از افرادیه که یک جورایی بهش میگن رابین هود هکرها و همونطور که بهتون گفتم مادرخوانده هکرهاست. خب دوستان عزیز، ما این 10 نفر رو با هم دیگه بررسی و صحبت کردیم و قطعا تا الان نکته دوم رو متوجه شدیم، اینکه چقدر فرق بین هکر مرد و هکر زن، دیدگاهشون و اون کاری که انجام میدن چقدر میتونه فلسفی و اخلاقی باشه. هکرهای مردی هم داریم که همچین کارهایی رو کردن، ولی اینکه این 10 نفر با 10 تا تخصص خاص تمامی اونها بیان برای مردم، برای قشر جامعه‌ای که شاید در کمبود هست کمکی بکنن، فعالیتی انجام بدن، برای من خیلی جالب بود. برای همین از تمامی عزیزانی که دارن این کانال و برنامه‌های ما رو دنبال میکنن میخوام که هیچ وقت نذارید این مرد و زن بودن برای شما یک محدودیت باشه. از توانایی و استعداد خودتون استفاده کنید و بیشتر از این که بخواید به دیگران توجه بکنید رو استعداد خودتون تمرکز داشته باشین و اینکه ما اینجا هستیم به شما کمک بکنیم تا استعداد خودتون رو در این زمینه شکوفا کنید. کانال تلگرام ما رو یادتون نره، ما در اونجا بحث‌های دیگه هم انجام میدیم، با هم دیگه میتونیم در تماس باشیم، صحبت بکنیم و میخوام از این بعد هر کسی که پیام‌های خیلی جالب، نکته خیلی جالبی رو توی تلگرام برام میفرسته رو به اسم خودش توی کانال تلگرام پخش بکنم. اونجا عضو بشین که این اطلاعات رو از دست ندید. ممنونم که تا الان وقتتون به ما دادید. مراقب خودتون باشین. امیدوارم که هفته خوبی پیش رو داشته باشین. پنجشنبه میبینمتون. خدا نگهدار. I can't move on till I let go.